بچه‌ها امروز اومدیم پارک otağtepe تو منطقه آسیایی و در منطقه بیکوز. سلام دوستان. برای اینکه دسترسیشو بهتر بدونین، اگر ما مجیدیه کوی رو سورسمون قرار بدیم، شما میتونید از مجیدیه کوی با اتوبوس 121A بیاین تا یه ایستگاهی به نام حسن چی بود؟ هاووز. حسن هاووز. بعد از اونجا یه مقدار پیاده روی داره که البته میتونید با ماشین بیاین، ولی پیاده روی شده باشه یه 20 دقیقه که میتونید پیاده بیاین. حالا با هم دیگه بریم ببینیم این پارک چطوریه. خب بچه‌ها رفتیم باغ رو دیدیم، پارک رو دیدیم و اینکه من زیاد خوشم نیومد به شخصه، اما بذارید ماشینا برن. اما فکر می‌کنم شادی دوست داشت. من خوشم اومد به خاطر اینکه پارکش اگه بخوایم با پارک otağtepe مقایسه کنیم به نظرم خیلی بکرتر بود. نماش هر دوتا زیبای شکی بود، شلوغیش otağtepe شلوغتر بود، ولی از نظر بکر بودن اینجا بکرتر بود. جفتشون البته منظره اون تنگه بوسفور و اون پلا رو داشتن، ولی خب من زیاد خوشم نیومد. الان داریم میریم به سمت همین جاده، همین پارک رو بیاین پایین میخوریم به ساحل بیکوز که دقیقا میشه روبروی روملی حصار، قلعه روملی حصار و ساحل بله به این چیزا هم در امتداد اونه. جای خیلی قشنگیه، کافه و اینجور چیزا هم داره، یه پارک هم داره که حالا با هم دیگه میریم میبینیم.
خوشگلیه که داخلش پر از ویلاهای لوکس هستش و واقعا به نظرم یه جایی حالت خیلی جاده قشنگ و آره با صفایی داره، خیلی مثل شمال. آره حس حال شمال داره، واقعا خیلی قشنگه، ارزشش داره که اینجا حالا قدم بزنین چه با ماشین رد شین، واقعا زیبا. حالا اینجا هم نشون بدم یه ساختمون هست اینجا نوشته پیمان، امیدوارم که صاحبش ایرانی باشه. بعد اصلا کلا منطقه آسیایی فکر میکنم خیلی سرسبزتر از موتور رد شد، خیلی سرسبزتر از قسمت اروپایی هستش. هواش هم فکر میکنم خنک‌تر هستش، شلوغیش هم کمتره و اینکه یه سکوت و آرامش خاصی داره. البته هر کسی یه نظری داره، به نظر ما اینجوری اومده تا الان که این دوتا جاها رو گشتیم و قیاس کردیم. بوخ نمیزن که تو بپری و بری کنار، با میسن خودت بری کنار. شبیه انزلیه. آره خیلی. Bizim bir tane pazar var. Bütün koton, vertikal, zemir.